حضرت عثمان وقتی محمد فرزند ابوبکر را میبیند ریش او را میدارد بسیار ناراحت میشد، میگوید محمد به خدا قسم پدر تو این ریش مرا در حال حیاتش زیارت بکرد، اگر این احوال از تو ببیند در همین زمان قسم به خدا از تو فرزندش ناراحت میشود. محمد فرزند ابوبکر میگوید خفا میشد، لرزه در وجودش افتید، زیرا دیگر دستش پیش نمیرفت. لیکن غافقی و این سواد و کنانه‌ای که همراه او بود میگوید یک ضربه در سر حضرت عثمان زدن، برابر زدن همون خونه که از سر حضرت عثمان جدا شد بالای همون آیت فسیکفیکهم الله و هو السمیع العلیم چکید. و این قرآن الحال میگه در مدینه منوره وجود دارد، همون خونه حضرت عثمان بالای همین آیت قرار دارد. اینقدر میگوید بیرحمانه کردن، حتی وقتی او را غلطانیدن به همین هم قناعت نکردن. سواد میگوید در حال میگوید کار گرفت و شکم او را شکاف کردن گرفت، دیگری او کله آن مبارک بریدن. وقتی نایله این حالت دید داد زد، میگوید کسی آوازی او را نمیشنید، بالای بانگ برآمد گفت عثمان شهید شد. شما کجا را نگاه دارید؟ اصحاب درها را کشادن، آمدن حال حضرت عثمان دیدن، حتی قوت و قدرت نداشتن که جسد همون مبارک حضرت عثمان سروری کنن، جسد همون جمع کنن، همین در قدرت نداشتن. حضرت به شهادت رسانیدن، 3 روز جسد مبارک برداشتن، همین بلواگرها و بالای خاکروبه‌ای که در مدینه منوره پرتافتگی بود، بالای همون خاکروبه را برده پرتافتن. 3 روز جسد مبارک قبرستان ندید، کسی قدرت پیدا نمی کند که این جسد برده در قبرستان گراند. اینقدر بلواگرها زیاد بودند. عاقبت حضرت علی و این صحابه های بزرگ تشکیل کردند، جسد این مبارک حضرت گرفته بردند در جنت البقیع. وقتی که در آمدن حتی در همون جنت البقیع هم راهش دادند، در یک اطرافی که خود حضرت گفته بود که این کناره از جنت البقیع است، اینجا یک مرد صالح گرانده می شود، در همون پاگه زمین جسد مبارک گرانیدند. حضرت علی در جنگ جمل از او پرسیدند نسبت حضرت عثمان چی میگویی؟ گفت به خدا قسم، گفت من شرم میدارم بیعت کنم به اون انسان هایی که انسانی را به قتل رسانیدن که ملائکه ها از او شرم میکردن. من با کسان بیعت از شرم میدارم بیعت کنم به آن کسانی که حبیب خدا در دار حیاتش گفته بود عثمان در جنت رفیق من است. من شرم میدارم. حضرت حسن رحمت الله علیه فرزند حضرت علی بالای منبر برآمد، میگوید بالای منبر برآمد و گفت ای مردم امشب خواب دیدم بعد قتل حضرت عثمان. گفتن چی خواب دیدی؟ گفت خواب دیدم که پروردگار در بالای عرشش است و در زیر پایه عرش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم قرار دارد. این زمان حضرت ابوبکر آمدند و دست مبارکش بالای شانه ابوبکر در گذاشتم، بالای شانه رسول اکرم در گذاشتم. این زمان نگاه کردم حضرت عمر می آید و دست مبارکش بالای شانه حضرت ابوبکر در گذاشتم. نگاه کردم حضرت حسن می گوید حضرت عثمان می آمد زمانی که کله مبارک در دستش بود و نزد این عرش الهی آمد. گفت پروردگارا از بندگانت بپرس برای چی منت مظلومانه به قتل رسانیدم. این زمان حضرت امام حسن میگه نگاه کردم 2 جوی خون روان شد. مردم از حضرت علی میپرسند حسن چی میگوید؟ گو آنچه دیرا که در خوابش دید همون برای شما میگوید. حضرت حذیفه رحمت الله علیه پرسیدند قاتلان عثمان چی جزا داده میشوند؟ گفت قاتلان عثمان همگی ظالمند در دوزخند لکن عثمان در جنت است. همچنان هم شد. این کنانه ای که
سر این مبارک حضرت تاریخ میگوید جدا کرد از دست خود پدر او معاویه فرزند حویج بود. پدرش به خاطر خون عثمان ریزاندن فرزند در حیات قتلش کرد. فرزندش همون فرزندی که خون عثمان ریزانده بود. همین معاویه ابن حدیج محمد فرزند ابوبکر هم دستگیر کرد، قتل کرد و در یک شکم اسب، تاریخ طبری میگوید در یک شکم اسب میگوید داخل کرد و بست و در آتش علوش زد. الجزا من جنس العمل. از مکافات عمل غافل مشو. گندم از گندم بجروید جوز جو. هر چیزی که کار جو را حتمی میدروید. حضرت عبدالله گفتند ابن مسعود قسم به خدا گفتند تا قیامت ما عوض عثمان در آدم یافتن نمیتوانیم هیچ وقت. از سعید ابن مسیب پرسیدند ای امام مسلمان ها کیف کان قتل عثمان و کیف خذله اصحاب محمد؟ حال آن کسانی که عثمان قتل کردند چیست حکمشان؟ و آن کسانی که کناره‌جویی کردند اینجا دستگیری نکردند عثمان حال اونها چیست؟ سعید ابن مسیب بسیار جواب خوبی گفتند. منم با همین جواب حضرت سعید ابن مسیب قانع میشویم. حضرت گفتند قتل عثمان مظلوما و من قتله ظالما و من خذله کان معذورا عند الله. کسی عثمان قتل کرد، قتل عثمان مظلومانه بود، بیگناه بود. کسی وی قتل کرد وی ظالم است و کسی کناره‌جویی کرد اونها عذر در پیش پروردگار دارند. این جواب سعید ابن مسیب بود. وقتی قتل کردن در حال صندوق‌های حضرت عثمان شکافتند. صندوقی داشت در خانه. خیلی فکر کردن این حضرت دولت و سولت زیاد جمع کرده است، صندوق میکشایند، صندوق چیزی ندارد مگر یک صندوقچه در داخل اوست. این صندوقچه را هم زده شکافتند، میبرارن از داخل یک مکتوب میبرارن. در مکتوب نویسانده شده است بسم الله الرحمن الرحیم با خط خود حضرت عثمان اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و ان محمدا عبده و رسوله و ان الجنة حق و ان النار حق و ان الله یبعث ما فی الصدور لیوم لا ریب فیه ان الله لا یخلف الميعاد علیها نحیا و علیها نموت و علیها نبعث ان شاء الله. خدای مهربان این عقیده را عقیده همه ما و شما مسلمان ها گرداند. این بایگری عثمان بود، بایگریش همین بود. گواهی میدهم این که خدا یکه و یگانه است، هیچ ذات و هیچ شریک ندارد و گواهی میدهم که محمد بنده خداست و رسول اوست و گواهی میدهم که جنت حق است، دوزخ حق است و آن چیزی که در دل بندگان مؤمن است روز قیامت همه این آشکار می شود. خداوند در قیامت هیچ شک به آمدن قیامت نداره. علیها نحیا و علیها نموت. با همین عقیده زندگی میکنم، با همین عقیده میمیرم، با همین عقیده انشاءالله روز قیامت از قبر سر میبردارم. این سخن حضرت عثمان در مکتوبش بود. مقصد دشمنای اسلام اختلاف انداختند، شور و غوغا انداختند، عاقبت این یار پیغمبر خدا را هم به قتل رسانیدند. برادرای عزیز و گرامی، ما باید که از اختلاف ها دور باشیم. قسم به خدا عثمان وقت قتل کردن ما و شما کجا میستیم؟ امروز هر گونه نمودهای جریان ها و هر گونه نمود دین ها در همین تاجیکستان ما و شما هم فعالیت دارد. هر کدام اون میخواهد که فکر خودش، عقیده خودش در ذهن شما جای کند، عاقبت در بین ما و شما هم اختلاف اندازد، عاقبت ما و شما را پراکنده اندازد، عاقبت ما و شما با یکدیگر دشمن شویم. برادرای عزیز، به خدا قسم از قعر دل میگویم
از سوز دل میگویم، به الله قسم ما هم دلسوز هستیم، ما هم میخواهیم که شما جنت روید. از اختلافات دور باشید، به هیچ عقیده و به هیچ یک سخنهایی که به گوش شما میرساند هیچ اهمیتی ندهیم. پرسیم برادرای عزیز، پرسید. امروز هر گونه راهها در اینجا وجود دارد. کدام ما و شما میخواهیم خاندان ما و شما ناراحت باشد، خاندان ما و شما نارام باشد؟ هیچ کدامتون نمیخواهید. پس تاجیکستان هم خاندان همه ما و شماست. هیچ وقت نخواهیم که در این ملک ما و شما هم ناآرامی ها شود، اختلاف ها شود، بدبینی ها شود، کشمکشی ها شود. نه وکک نو همین اختلاف، همین نافهمی ها بود که خیلی مردم ما و شما را در بدر کردن، خیلی مردم ما و شما کشته شد. همونش برای ما و شما بسنده است. عاقبت اختلاف، عاقبت کشمکش، مرحمت خلاصش همین است. و آخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمین.